سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدید. من 40 سالمه و در سن خیلی کم ازدواج کردم. یکی از اقواممون یه پسر رو معرفی کرد به اسم حامد. اون زمان وقتی که حامد به خواستگاریم اومد قسمت شد و ما با هم ازدواج کردیم. حامد هیچی از مال دنیا نداشت، یعنی نه خونه داشت و نه ماشین. فقط یه مقدار پول نقد داشت که اونم در حدی بود که بتونیم بریم یه جای کوچیک رو اجاره کنیم و زندگیمون رو شروع کنیم. حامد راننده یه شرکت بود. یه وانت بار داشت که باهاش کار میکرد. من بدون هیچ تجملاتی و خیلی ساده رفتم سر خونه و زندگیم. همیشه مادرم اعتقاد داشت که عشق به مرور زمان به وجود میاد و مال دنیا هم باید زن و شوهر با هم تلاش کنن تا زندگیشون رو بسازن. نباید که اول زندگی از مردا این همه توقع داشت. اینقدر مادرم این حرفا رو زده بود که ما هم با همین اخلاق مادرم بزرگ شده بودیم و یه جورایی طرز فکرش در ما نهادینه شده بود. خواهر و برادرم داشتم که از من کوچیک‌تر بودن. هیچ تجربه ای از زندگی مشترکی نداشتم. به هر صورتی بود من ازدواج کردم. 1 ماهی از عقدمون میگذشت و من تازه به اخلاق و رفتار بد حامد پی می بردم. اخلاقای خوبی هم داشت، ولی اخلاقای بدش خیلی بیشتر بود. یکی از مهمترین اخلاقای بدش این بود که به کار و شغلش اصلاً اهمیت نمیداد و برای زندگیمون تلاش نمیکرد. گاهی بهش میگفتم تو میتونی سرویس های بیشتری بری و سرویس بیشتر کنی تا حقوق و درآمد بیشتری داشته باشی، ولی اصلا گوشش به حرفم بدهکار نبود. اعتقادش این بود که کار و فعالیت زیاد آدمو حریص میکنه و خیلی از لذتهایی رو که میتونه تو جوانیش بکنه رو نمیتونه انجام بده. خلاصه ما رفتیم و یه خونه کوچیک رو اجاره کردیم و رفتیم اونجا تا زندگیمون رو شروع کنیم. بعد از 1 سالی که گذشت و قرار بود خونه رو تمدید کنیم، یه شب صاحب خونه اومد خونمون و دیدم داره با حامد آروم آروم صحبت میکنه. یکم که به حرفاشون گوش کردم شنیدم صاحب خونه داره از اون پول پیشی که اول کار بهش داده بودیم صحبت میکنه. ما سال قبل یه مقدار پول به صاحب خونه داده بودیم به عنوان رهن و یه مقدارم باید اجاره میدادیم. وقتی که یکم صحبت کردن متوجه شدم که چه کارهایی کرده و به من خبر نداده. حامد تو این 1 سال رفته بود و یکم از اون پول پیشو از صاحب خونه گرفته بود و گفته بود لازم داره. به جاش باید اجاره رو بیشتر میدادیم. بعدم چند ماهی از اجاره رو داده بود و چند ماهیش مونده بود. حالا قرار بود که از پول پیش ما کم بشه. بعدم که حساب کتاب کردن یه مقدار خیلی کمی از پول پیش خونه باقی مونده بود. من وقتی اون حرفا رو شنیدم خیلی ناراحت شدم، ولی خب خیلی خودم رو کنترل کردم که جلوی صاحب خونه حرفی نزنم. صاحب خونه میگو من 2 ماه بهتون فرصت میدم که اگه بخواهید بمونید و تمدید کنید باید 2 برابر مقدار پولی که پیش من دارین رو اضافه کنید، ولی اگر نمیدید یا ندارید که این پول رو به من بدین باید زودتر خونه رو تخلیه کنید که میخوام اجاره بدم. وقتی که صاحب خونه رفت من شروع کردم با حامد حرف زدن. بهش میگفتم این چه کاری بود که کردی؟ برای چی رفتی و این همه از اون پول رو گرفتی؟ چند ماه پیش ما یه سفر رفته بودیم با پدر و مادر و برادر حامد. اونجا هم تعجب کرده بودم که حامد این پولا رو از کجا آورده که داره خرج میکنه، ولی خبر نداشتم که اون پولا همین پول رهن خونه است که رفته از صاحب خونه گرفته. خودش هم تا حالا به هم حرفی نزده بود، ولی امروز گفت من دلم نمیخواست بهت بگم. حالا اگه میدونستی چی کار میخواستی بکنی؟ من دیدم اونا دارن دست جمعی میرن سفر، منم فکرشو کردم که اگر این پول رهن رو بگیرم و اجارمون رو بیشتر کنیم بعدم میتونم جایگزین کنم، ولی هر کاری کردم نشد. من فکرشو نکرده بودم که با دادن اجاره خونه کلی از پسندازمون کم میشه. با شنیدن حرف حامد خیلی ناراحت شدم
که حرفی به من نزده بود. بهش گفتم این رسم زندگی کردن نیست. وقتی که کسی پولی نداره واجب نیست که هر طوری شده خودشو تو فشار بذاره که بره سفر. هرچی میگفتم حامد حرفمو قبول داشت. میگفت آره تو درست میگی، ولی خب کاریه که شده، حالا میگی چی کار کنم؟ منم که دیدم اتفاقیه که افتاده و جر و بحث فایده ای نداره دیگه حرفی نزدم. روز بعد رفتم و با پدر و مادرم مطرح کردم و یکم از پدر و مادرم قرض کردم که بتونیم همون خونه رو تمدید کنیم، چون من خوب میدونستم با این هزینه‌ای که ما داریم جای دیگه خونه گیرمون نمیاد. خلاصه هر طوری بود پول رو جور کردم و اون خونه رو تمدید کردم. به پدر و مادرم هم گفتم که بعد از چند ماه پولشون رو بهشون پس میدم. برگشتم و به حامد گفتم از حالا به بعد 2 شیفت برو سر کار که 1 شیفت برای خرج و مخارجمون برداریم و 1 شیفت رو بذاریم برای قرض پدر و مادرم. حامدم قبول کرد. چند ماهی همین کار رو ادامه داد و منم هر ماه هزینه 1 شیفت رو برمی داشتم و میدادم به پدر و مادرم، تا اینکه بعد از چند ماه که رفت شروع کرد به بهونه در آوردن که من مریضم و خیابونا خیلی شلوغه، ترافیک زیاده و رانندگی برام سخته. ولش کن، همون 1 شیفت رو میرم، ولی از هزینه های دیگه‌مون کم کن که مقدارشو بدی برای قرض پدر و مادرت. منم که دیدم چاره‌ای ندارم و هرچی بگم زیر بار نمیره، مجبور شدم که حرفشو قبول کنم. به هر سختی بود از همه جای زندگیمون میزدم تا یه مقدار از درآمد و کنار بذارم برای قرضمون. تا 1 سال کشید که قرضمون رو جبران کردم. دیگه سال دوم شده بود و آخرای سال دوم بازم حامد نتونست هزینه اجاره خونه رو بده. دوباره صاحب خونه شب اومد و گفت چند ماه اجاره ندادین. منم از هزینه رهنی که داشتین برداشتم. حالا چیزی دیگه از پولتون نمونده. بازم اگر بخواید بمونید باید دوباره یه مقدار پول روی پولتون بذارید. با حرفای صاحب خونه من که از قبلم 1 سالی تحت فشار روحی بودم دیگه نمیتونستم طاقت بیارم و هر روز با هم بحث و دعوا داشتیم. حامدم اصلا هیچ حرفی نمیزد. هرچی من میگفتم فقط میگفت من قبول دارم، ولی موقع انجامش که میشد زیر بار نمیرفت. منم همیشه باهاش بحث و جدل داشتم. انقدر با هم دعوا کردیم تا این بحث و جدل ها رسید به گوش خانواده هامون. به خاطر همین یه روز مادرش اومد و گفت ببین دخترم، شما که دیگه هیچ پولی ندارید که بخواید خونه رو تمدید کنید. چاره ای هم ندارید و باید از اینجا بلند بشید. من امروز اومدم که بهت پیشنهاد بدم که اگر قبول کنی یه چند وقتی رو بیاید خونه ما تا اینکه حامد یکم کار کنه و پسنداز کنه تا بتونه یه پول پیش جمع کنه بتونید برید و یه جایی رو دوباره اجاره کنید. من که دیدم هیچ چاره ای ندارم مجبور شدم و پیشنهادش رو قبول کردم. خونه مادر شوهرم یه خونه به شدت شلوغ و بی‌در و پیکر بود که چون حامد خواهر و برادرای زیادی داشت همیشه در خونه مادر شوهرم باز بود و هر کس هر موقع که دلش میخواست رفت و آمد میکرد. اون زمان چند تا از خواهر شوهرها و چند تا از برادر شوهرام ازدواج کرده بودن و هنوز 3 تا برادرم تو خونه داشت. چون من به پوششم خیلی اهمیت میدادم خیلی برام سخت بود که 3 تا برادر شوهر مجرد تو خونه داشتم. خلاصه من به امید این که چند ماه بیشتر نمیمونیم و هر طوری هست این چند ماهو به سختی هم که شده تحمل میکنم و زندگی میکنم تحمل کردم. همینطور یه روز چند ماه ما تبدیل شد به 1 سال. بعدم 1 سالمون شد 2 سال که تو اون 2 سال منم ناخواسته باردار شدم که دیگه خیلی سخت‌تر شده بود برام. چاره ای هم نبود. هر طوری بود تو اون ماهای اول اونجا موندم. ولی وقتی که دیدم سنگین‌تر شدم و نشست و برخاست برام خیلی سخت شده تصمیم گرفتم که این ماهای آخر رو برم خونه پدر و مادرم.
اونجا چون خلوت‌تر بود و دیگه من هیچ حوصله شلوغی رو نداشتم، تصمیم گرفتم که 2-3 ماه آخر رو برم خونه مادرم. رفتم و 2-3 ماه بعد زایمان کردم. بعد از زایمانم هم 1 ماه موندم. ولی خب دیگه باید برمیگشتم سر خونه و زندگیم که فعلا خونه مادر شوهر و پدر شوهرم بود. من برگشتم اونجا و هر روز به حامد التماس میکردم که تو رو خدا یکم بیشتر کار کن که ما بتونیم از اینجا بریم. اینجوری خیلی برام سخت زندگی کردن. اونم هر بار میگفت باشه، من دارم سعی و تلاش خودم رو میکنم. حامد یه برادر داشت به اسم حمید که خیلی پسر خودخواه و فضولی بود و دائم تو زندگیمون دخالت میکرد. حتی اون چند ماهی هم که من باردار بودم و رفته بودم خونه پدر و مادرم، به حامد گفته بود خب حالا که بهونه‌ش هم تموم شد و زایمان کرد، حالا دیگه چرا نمیاد سر خونه و زندگیش؟ برو بهش بگو اگه مشکل زایمانت بود که حالا دیگه زایمانت هم کردی، برگرد سر خونه و زندگی. من میدیدم حامد روزی چند بار زنگ میزنه و بد اخلاقی میکنه که برگرد، ولی چون چیزی خبر نداشتم و اخلاق حمیدو درست نمیدونستم، فکرشو نمیکردم که چرا حامد میگه برگرد. من بعد از برگشتم از خونه پدر و مادرم تازه فهمیدم که تمام اون جر و بحثایی که ما تو اون 2 سالم با هم داشتیم رو اگر سر و تهش رو برمیگردوندیم یه جورایی برمیگشت به برادر شوهرم. یه موقع حامد یه ایرادایی ازم میگرفت که من متوجه میشدم که این اخلاق و رفتار حامد نیست و اخلاقای حمیده. به حامد میگفت اگه تو غیرت داشتی و یه جنمی از خودت نشون میدادی این انقدر پررو نمیشد. موقع ناهار و شامم که میشه به بهونه یه خواب کردن بچه میره تو اتاق و کمک مادر بیچارتم نمیکنه. بالاخره ما همینطور به سختی زندگی میکردیم تا اینکه وقتی پدر و مادرم دیدن یه مدت طولانی شد و حامد نمیتونه زندگیمون رو جمع و جور کنه، تصمیم گرفتن که برن و بالای ساختمون خودشون یه اتاق برامون بسازن. یه اتاق 12 متری و یه آشپزخونه 9 متری. هر طوری شده بود اون اتاق و آشپزخونه رو برام ساختن و گفتن که بیاید اینجا و راحت تر زندگی کنید. من که شروع کردم به جمع و جور کردن وسایلم، حمید متوجه شد که ما میخوایم از اونجا بریم خونه پدر و مادرم زندگی کنیم. شروع کرد به دخالت کردن. به حامد میگفت اگه تو غیرت نداری یکم فکر کن. میدونی اگه بری اونجا تو خونه پدر زنت زندگی کنی یه عمر سرکوب بهت میزنن که دومات سرخونه ما شدی. حامد که خودش هیچ حرفی نداشت و موافق بود با شنیدن حرفای برادرش، اونم سر ناسازگاری برداشت که برادرم راست میگه و من فکرشو نکرده بودم. حالا که برادرم داره میگه فکرشو کردم دیدم راست میگه، من نمیام اونجا. من اوایلش خواستم هر طوری هست قانعش کنم که بلکه قبول کنه، ولی وقتی دیدم فایده ای نداره و زیر بار نمیره، یه روز رفتم خونه پدرم و همه جریان رو براش تعریف کردم. از اون روز دیگه کار پدرم شده بود. روزی چند بار یا تلفن میزد یا میومد خونه و با حامد صحبت میکرد که اشکالی نداره، آخه اون یه طبقه مجزاست و اصلا شما کاری به ما ندارید. با 1000 التماس و خواهش تمنا تونستیم حامد رو راضی کنیم که بریم تو اون نیم طبقه‌ای که پدرم ساخته بود. یه موقع که با مادرم درد و دل میکردم که حمید خیلی دخالت تو زندگیمون میکنه و دائم باعث جر و بحث ما میشه، میگفت اشکالی نداره، یکم طاقت بیار، بالاخره اونم ازدواج میکنه و میره سر خونه و زندگیش، سرش شلوغ میشه و دیگه وقت نمیکنه سر به سر زندگی شما بذاره. ما از وقتی که اومده بودیم خونه پدر و مادرم زندگیمون خیلی بدتر شده بود. ما که فکر میکردیم زندگیمون راحت تر میشه، راحت تر که نشد هیچ، تازه بدتر و سخت‌ترم شده بود. دیگه یه جورایی خرج و مخارجم برام خیلی کمتر می آورد.
دیگه خیالش راحت شده بود که من اگه هر چیزی نداشته باشم میرم از پدر و مادرم میگیرم و دیگه اصلا برای زندگیمون هیچ تلاشی نمیکرد. اگر گاهی هم بهش میگفتم یکم خرید کن میخوام غذا درست کنم، میگفت حالا یکم مرغ و روغن از مادرت بگیر تا من حقوقمو بگیرم و برم خرید کنم. تازه اون موقع بود که فهمیدم چه اشتباهی کردم. من با اون کارم کاری کرده بودم که حامد دیگه پشت کار نداشت. پشتش به خانواده من گرم شده بود و هیچ مسئولیتی رو قبول نمی‌کرد. گهگاهی بهش میگفتم چرا بیخیال زندگی شدی؟ برو بلکه 2 شیفت کار کنی و بتونی یکم درآمد بیشتری داشته باشی. ولی میرفت و 1 شیفت کار میکرد و 1 شیفت بعدش رو میرفت خونه پدر و مادرش اینا که من باهاش دعوا نکنم. راستش من از دست مادرشم ناراحت بودم. پیش خودم فکر میکردم که اون که وضع و اوضاع منو میدونه، پس چرا حرفی نمیزنه؟ ولی مادر شوهرم خوشحال بود که پسرش وقتی که خسته میشه میره خونه اونا و استراحت میکنه. گاهی هم که مادر شوهرم میگفتم که یکم با پسرش صحبت کنه، میگفت خب بهش انقدر سخت نگیر، تفلک بچم دیگه جون نداره، انقدر بهش سخت گرفتی که طاقتش تموم شد. خب تو یکم توقع تو کم کن، با همین اندازه قانع باش، اونم بالاخره یه جوری کارش رو انجام میده. منم دیگه وقتی دیدم هیچ راهی برام نمونده و هیچ مدل نمیتونم رو حامد حساب کنم، تصمیم گرفتم که خودم برم سر کار. بعدم رفتم و به دنبال کار گشتم. چند تا کارم امتحان کردم و سر هر کار چند ماه میموندم. ولی وقتی که میدیدم با روحیاتم سازگار نیست، میرفتم سراغ کار بعدی. به هر صورتی بود با حقوق همون کارا، با درآمد حامد یه جوری زندگیمونو میگذروندیم. حتی گاهی هم که میخواستم با پدر و مادرم برم مهمونی خونه فامیلمون، حامد قبول نمیکرد و یه بهونه‌ای جور میکرد و میرفت خونه مادرش. من باید تنهایی با پدر و مادرمون با اقوامم رفت و آمد میکردم. من خودم دیگه یه جورایی بیخیال حامد شده بودم. ولی پدرم ناراحت میشد و میگفت همه دامادا با اقوام زنشون رفت و آمد دارن، چرا حامد نباید بیاد و با خانواده تو رفت و آمد کنه؟ یه روز که داشت به هم گله میکرد بهش گفتم خب خودت برو بهش بگو، من چیزی نمیگم. پدرم هم رفت و بهش گفت ببین حامد، من به دخترم کار ندارم، ولی من خودم خیلی ناراحت میشم که تو با ما نمیای بریم خونه اقواممون. بعد از حرفای پدرم حامد سعی میکرد که یکی در میون تو مهمونی‌های اقواممون شرکت کنه. من یه عمو داشتم که از پدرم چند سالی بزرگتر بود. عموم 3 تا بچه داشت. ما با عموم خیلی رفت و آمد داشتیم. دختر بزرگ عموم هم سن و سال من بود و اون یکی دختر عموم خیلی از ما کوچیک‌تر بود. یعنی اون زمانی که من با حامد ازدواج کردیم دختر عموم 7-8 سالش بود. ما چون خیلی با هم رابطه داشتیم، خانواده عموم از وضع زندگی و از اخلاقای حامد با خبر بودن و میدونستن که من با سختی دارم زندگی میکنم. ولی وضع و اوضاع بچه‌های عموم خیلی خوب بود. من همیشه حسرت زندگیشونو داشتم. با هر زحمت و سختی بود من داشتم زندگی میکردم. حدود 20 سالی گذشت. من دیگه 2 تا بچه داشتم، یه دختر و یه پسر به دنیا آورده بودم. ولی هنوز تو همون نیم طبقه بالای خونه پدر و مادرم زندگی می کردیم. من با کارایی که تو اون چند سال کرده بودم تونسته بودم یه مغازه بوتیک پوشاک برای خودم بزنم و کم و زیاد زندگی رو بچرخونم. این اواخرم طوری شده بود که درآمد من بیشتر از درآمد حامد شده بود. من اصلاً به حامد کاری نداشتم، چون میدونستم که حامد اصلاً دل به کار نمیده و همش تو فکر کارایی بود که یه شب پولدار بشه. دائم میگفت من باید وقت داشته باشم و این زمانمو بذارم که برم تو کوه و بیابون دنبال گنج. من باید هر طوری شده یه گنج پیدا کنم. چند وقتی که گذشت دیدم دیگه به بچه هامم اهمیت نمیده.
دیگه حتی به بچه هم سر نمیزنه. خیلی حالم بد شده بود. اصلا نمیخواستم اینطوری زندگی کردن و برای بچه هم قبول کنم. مرتب زمانهای طولانی چند روز با دوستاش میرفت و به جاهایی که از بقیه شنیده بود که امکان وجود گنج اونجاها هست اونجا میموند. من چون از اوایل زندگیم خیلی به پوششم اهمیت میدادم، خیلی ساده میگشتم. به خاطر همین تو این سال هم از خودم و از پوششم خیلی زده بودم برای زندگیم. هر بار حامد وقتی که صحبت میشد میگفت تو چرا اصلا به خودت نمیرسی؟ چرا لباس خوب نمیپوشی؟ منم بهش میگفتم من که بعدم نمیاد خوب بپوشم و تمیز بگردم، ولی خب اولویتم زندگیم و بچه هامه. دلم میخواد اول برا بچه هام همه چیز فراهم باشه، بعد اگه چیزی موند برا خودم. تازه اونم اگه یه چیزی بمونه دلم میخواد برای آینده بچه ها پسنداز کنم. خب اگه من بخوام برا خودم چیزی بخرم چیزی دیگه نمیمونه تهش. چند بار این حرفا بینمون رد و بدل شده بود تا اینکه یه روز که این حرفا رو زد آخرش گفت من تیپ و هیکل هلیا رو خیلی میپسندم، مثل اون بگرد، یکم برو ازش یاد بگیر. هلیا همون دخترمون کوچیکم بود که اول داستان بهتون گفتم که وقتی که ما ازدواج کردیم 7-8 سالش بود. هلیا تو این سالها بزرگ شده بود و چون دختر امروزی بود خیلی به خودش میرسید و هر بار لباسای خیلی خوب و قشنگی میپوشید. هم پدرش خیلی براش هزینه میکرد، هم خودش شغل و درآمد خیلی خوبی داشت. اون روز که حامد حرف هلیا رو جلو کشید من خیلی ناراحت نشدم، چون هم دخترمون بود هم خیلی از من کوچیکتر بود و حکم خواهر کوچیکمو داشت. اون روز به حامد گفتم آخه این چه مقایسه ایه که میکنی؟ هلیا خیلی جوونه، دختر امروزیه، بعدم خرجی نداره، هرچی درآمد داره خرج خودش میکنه. من که نمیتونم مثل اون باشم و هرچی درآمد دارم خرج خودم کنم. من باید به فکر بچه ها من باشم. زندگی ما میگذشت و حامدم هر بار در مورد ظاهر من یه حرفی میزد و من چون میدیدم تو زندگی هیچ مدیریتی نداره اصلا به حرفاش اهمیت نمیدادم. همش به فکر کار بودم. فکر میکردم یه بوتیک بهتر بزنم، جنس بهتر جور کنم، لباس بیشتر بیارم. ما که رفت آمد زیادی با عموم و بچه هاش داشتیم متوجه می شدم که یه جورایی هلیا با حامد شوخی میکنه و با هم راحتن، ولی خیلی برام مهم نبود. پیش خودم میگفتم چون از اول اینا با هم بودن و یه جورایی هلیا با حامد بزرگ شده حتما اشکالی نداره. اتفاقا خیلی هم خوشحال می شدم که حامد از خانواده عموم خوشش می اومد، که به خاطر همین هر موقع که می خواستیم با اونا رفت و آمد کنیم سریع می اومد و هیچ حرفی نمی زد. من چون خودم خیلی خونم کوچیک بود هر موقع که با فامیل رفت و آمد می کردم تو خونه خودم برنامه نمی گرفتم. تمام وسایل مهمونی رو می خریدم و همون طبقه خونه پدر و مادرم درست می کردم و هر کیوی که می خواستم همونجا دعوت می کردم. تو این سالها خیلی سختی کشیده بودم، ولی از خودم خیلی راضی بودم که تونسته بودم با تلاش خودم یه زندگی معمولی رو بسازم. اون زمان من سرم به کار و زندگیم گرم بود. حامدم با دوستاش و برادرش دنبال گنج. هر چند وقت یه بار به شهرها و روستاهای مختلف می رفتن. برادر حامد حمید که خیلی تو زندگی ما دخالت می کرد تو این سالها ازدواج کرده بود و 2 بچه داشت. من حتی برای عروسی و نامزدیش کلی زحمت کشیدم که دیگه یه جورایی کاری به کارم نداشته باشه و اگر نظر بدی رو من داره نظرش تغییر کنه. همینطور که سرم به زندگیم بود و کم کم به مرور زمان متوجه شدم که حامد دیگه مثل قبل حواسش به زندگی نیست. توجهش به من خیلی کم شده بود و ایراد و بهونه‌های بیخودی میگرفت. وقتی هم که ازش میپرسیدم هیچ حرفی برای گفتن نداشت و چیزی نمیگفت.
این اخلاقای حامد باعث شده بود که دوباره مثل اوایل زندگیمون دائم با هم بحث و جدل داشته باشیم. دیگه زمانی شده بود که متوجه می شدم حامد هیچ گرایشی به من نداره و هیچ جایی تو ذهنش ندارم. من هر خواسته ای که حامد داشت رو براش انجام می دادم، ولی هیچ فایده ای نداشت. من فهمیده بودم که حامد اصلا دلش نمیخواد حتی با من حرف بزنه. به خاطر همین یه روز که خسته شده بودم بهش گفتم ببین حامد، اگه تو راضی نیستی که با هم ادامه بدیم، تو رو خدا منو خسته نکن و بیشتر از این آزارم نده. من که تا حالا خرج زندگی رو دادم و یه کمک خرجی محکمی برای زندگیمون بودم. از این به بعدم اگه میخوایی جدا بشی و بری خودت زندگی کنی برو، ولی رو بچه ها حساب نکن که من بچه هامو اصلا دست تو نمیدم. حامدم فقط به حرفام گوش میکرد. متوجه شدم که اصلا از حرفام ناراحت که نشده، هیچ خوشحالم هست. حتی از اینکه بچه ها رو هم گفتم بهت نمیدم و باید پیش خود من باشن حرفی نزد و در آخرش گفت آره بدم نمیگی. اون شب تموم شد. روز بعد بدون اینکه حتی با کسی حرفی بزنم یا به پدر و مادرم بگم رفتم اقدام کردم برای جدا شدن، چون واقعا خسته شده بودم. چند سال بود که از دست کاراش بریده بودم. دیگه طاقتم تاق شده بود. طاقت نداشتم که حالا بعد از چند سال بهونه‌های الکی بگیره که چرا این شکلی میکردی و به خودت نمیرسی. گفتم جدا میشم و میرم برای خودم زندگی میکنم. وقتی که پدر و مادرم متوجه جداییمون شدن خیلی ناراحت شدن، ولی خب وقتی که کامل براشون توضیح دادم گفتن هر طوری که خودت صلاح میدونی. تو الان دیگه سن طوری نیست که ما دیگه بتونیم برات حرفی بزنیم. خودت برو برا خودت هر جور که میدونی زندگی کن. این شد که من از حامد جدا شدم و شروع کردم به زندگی کردن با 2 بچه ها. زندگی من مثل همیشه بود. فقط تنها تفاوتی که داشت حضور حامد بود که دیگه پیشمون نبود. چند وقتی که گذشت دیدم دیگه به بچه هامم سر نمیزنه. حتی زنگم نمیزنه تا حالشونو بپرسه. از این موضوع ناراحت بودم و چند وقتی بود که افسرده حال شده بودم و همش دلم میخواست تنها باشم و هیچ جا نمیرفتم. مادرم همش نصیحتم میکرد که چرا تنهایی تو خونه نشستی؟ دنیا که به آخر نرسیده. تو رفت و آمده تو با فامیل ادامه بده تا ببینیم چی میشه. الان که تو خودت تنها نیستی، تو به خاطر بچه هات هم که شده باید به زندگی برگردی. اون زمان چند وقتی بود که بی دلیل خانواده عموم دیگه با ما رفت و آمد نمی کردن. ما طوری عادت کرده بودیم که از همون دوران بچگی تقریبا 2 هفته یک بار همدیگر رو می دیدیم. ولی مدتی شده بود حتی قبل از طلاق من دیگه خیلی با هم رفت و آمد نمی کردیم. بعد از طلاق من هر روز رفت و آمدمون کم و کمتر شد. مادرم یه موقع تعجب میکرد. میگفت نمیدونم چرا چند وقتیه از خانواده عموتینا خبری نیست. تا اینکه یه روز تصمیم گرفتیم که خودمون بریم بهشون سر بزنیم. مادرم به زنمون زنگ زد که میخوایم بیایم یه سری بزنیم. زنمون اول یکم مکث کرد و گفت آخه ما الان خونه نیستیم. هر موقع اومدیم خودمون بهتون خبر میدیم. ما تعجب کردیم، ولی خب دیگه یه جورایی به فراموشی سپرده بودیم و زنموم هم دیگه هیچ وقت بهمون خبر نداد. مادرم که سرگرم زندگی خودش بود، من و بچه هامم مشغول زندگی خودمون بودیم. یه موقع که حرف میشد مادرم میگفت خب لابد دوست ندارن با همون رفت و آمد کنن دیگه، ما چقدر بگیم. چند بار بهشون گفتیم که میخوایم بیایم خونتون، گفتن خبرتون میکنیم و هیچ خبری ازشون نشد. این گذشت تا بعد از مدتی که من دیدم هیچ خبری از خانواده عموینا که نیست، از خانواده همسرم هم خبری نیست. یه روز که از سر کار میرفتم خونه دیدم عمم پایین طبقه پدرم ایناست. رفتم بالا و لباسامو عوض کردم و رفتم پایین، ولی دیدم عمه مثل همیشه نیست. مادرم هم ناراحت و تو فکر بود.
وقتی ازشون پرسیدم چی شده، اول چیزی نگفتن و بعد مادرم گفت بیا بشین ببین عمت چی کارت داره. عمم رو به من کرد و گفت راستش من اول نمیخواستم این حرفو بیام و بهتون بزنم، ولی ما تو فامیل متوجه یه مسئله شدیم که خیلی ناراحتیم. من پیش خودم فکر کردم که شما هم باید بدونید که چه اتفاقی داره میافته. من که حسابی کنجکاو شده بودم پرسیدم مگه چه اتفاقی افتاده عمه؟ عمه گفت ما چند وقتی که فهمیدیم که هلیا با حامد شوهر تو رابطه است. حتی صحبتاشون هم کردن و میخوان ازدواج کنن. اصلا وقتی که عمم این حرفو زد اینقدر به نظرم مسخره بود که هلیا یه دختر جوون با شوهر من که نه تیپ و قیافه آنچنانی داره نه وضع مالی خوبی داره، وای خیلی مسخره به نظرم اومد. گفتم عمه اصلا متوجه هستین دارین چی میگین؟ هلیا با حامد. اون زمان تقریبا 2 سالی بود که از طلاق من با حامد میگذشت. عمه گفت والا ما هم اون اول خیلی تعجب کردیم، ولی بعدن دیدیم که همه فهمیدن و کل فامیل دارن در موردشون حرف میزنن. یه مدت هم که گذشت دیگه زنمود خودش کم کم به کل فامیل خبر داد. مثل اینکه حامد بعد از اینکه تو رو طلاق میده میره و اون گنجی رو که تمام اون سالها دنبالش بوده رو پیدا میکنه. عمه میگفت من اینو از فامیل شنیدم، ولی وقتی از عمو و زنموت پرسیدم میگن نه چنین چیزی نیست. حامد یه ارثیه ای داشته که اون ارثیه بهش رسیده و وضع مالیش خوب شده. من که چند سال با حامد زندگی کرده بودم میدونستم که هیچ ارثیه ای در کار نبوده. منم احتمال همون گنج رو میدادم، ولی خب باورم نمیشد. اون روز عمه حرفاشو زد و رفت. چند روز که گذشت یه روز مادرم که خیلی ناراحت بود گفت من باید سر در بیارم که این حرفا درسته یا نه. به خاطر همین رفته بود خونه اون یکی عموم و از اون زنمون پرسیده بود که زنمومم گفته بود آره درسته، حتی ما رو هم برای نامزدیشون دعوت کردن. وضع مالی حامد خیلی خوب شده. وقتی ازشون پرسیدیم که چی شده گفتن یه ارثیه‌ای بهش رسیده و پولدار شده. از اون به بعدم ما دیگه مطمئن شده بودیم که بله چنین اتفاقایی افتاده و بعد من متوجه شدم که اون زمان که حامد با هم جر و بحث میکرد و به هم اعتنایی نمیکرد همون زمانی بوده که با هلیا داخل رابطه بوده و خاطرخواه هم شده بودن. ولی من هر روز که فکر میکردم که چطوری هلیا با حامد ازدواج کرده با این اخلاقایی که فرهنگی و مالی و سنی با هم داشتن اصلا باورم نمیشد. ولی دیگه این اتفاقی بود که افتاده بود. وضع مالی حامد خیلی خوب شده بود و حتی خونه و زندگی مادرش هم عوض کرده بود. چند وقتی که گذشت و دیگه زمان ازدواج حامد و هلیا شده بود حرفشون شده بود نقل و نبات صحبت‌های فامیل. ما از طریق فامیل فهمیدیم که حامد یه عروسی خیلی مفصل و با شکوه برای هلیا گرفته و یه خونه بزرگ و یه ماشین گرون قیمت. من با شنیدن این حرفا احتمال همون گنج رو میدادم. بعد از ازدواجشون هلیا هر جا که میرفت حرفی پیش می اومد به همه میگفت هستی اصلا به فکر حامد نبوده و خیلی اذیتش میکرده. به خاطر این حامد به من پناه آورده. حتی اون اوایل که باهاش به بنبست خورده بوده یه روز حامد میاد که از من راهنمایی بگیره. منم راهنماییش کردم که بعد از چند وقت دیدم اخلاقامون خیلی به هم شبیه و کم کم به هم وابسته شدیم و بعدم کارمون به ازدواج رسید. من وقتی این حرفا رو میشنیدم فقط یه احتمال میدادم که حالا که به هر دلیلی وضع مالی حامد خوب شده هلیا فقط به خاطر وضع مالی خوب اون بوده که باهاش ازدواج کرده. حامدم که از همون سالها قبل از هلیا خوشش می اومد و یه جورایی عاشقش شده بود. من اصلا هیچ علاقه‌ای نداشتم که از وضع زندگیشون بشنوم. حتی گاهی هم که فامیلمون برام حرفی میزدن میگفتم از حامد برام من صحبت نکنید. انگار نه انگار چنین کسی تو زندگی من بوده و چنین آدمی دیگه برا من وجود نداره.
اونام که میدیدن ناراحت میشم دیگه جلوم هیچ حرفی نمیزدن. ولی مادرم گهگاهی چیزی که میشنید میومد برام تعریف میکرد. مادرم میگفت هلیا هر جا میشینه از تو بدگویی میکنه. یه روز که داشت برام تعریف میکرد گفتم آخه چرا باید هلیا از من بدگویی کنه؟ خب بشینه بگه ما از هم خوشمون میومد با هم ازدواج کردیم، چرا منو خراب میکنه تو فامیل؟ این شد که رفتم تا به حامد زنگ بزنم. هر کاری که کردم اول حامد گوشی رو بر نداشت، ولی وقتی که دید مرتب زنگ میزنم گوشی رو برداشت. گفتم حامد هر کاری کردی به من مربوط نیست، ولی به هلیا بگو دیگه جرئت نداره بره در مورد من به فامیل دروغ بگه و منو بدنام کنه. دیدم حامد چیزی نگفت، ولی گوشی رو داد به حمید. حمیدم گوشی رو گرفت و گفت آخه تو چیزی از زندگی برادر من میخوای؟ از وقتی که اومدی تو زندگیش اعصابشو که حسابی خورد کردی و ریختی به هم، زندگیشو که خراب کردی. برادر من جوان و خوشگذرون بود و داشت راحت زندگیشو میکرد، ولی تو با اومدن و تو با فکرای بی خودیت جوانی و زندگیشو خراب کردی. حالا که رفته سر خونه و زندگیش که خودش دوست داره بازم راحت نمیذاری زندگی کنه، بازم دست از سرش بر نمیداری. ببین تو چی بودی که دختر عمود اومده و ازت بدگویی کرده؟ تو اگه آدم بودی خودت دور و بر زندگی تو میگرفتی و خودت زندگی تو نمیذاشتی از هم بپاچه. بعدم کلی توهین به خودم و خانواده‌ام کرد و گوشی رو قطع کرد. وقتی که گوشی رو قطع کرد خیلی دلم شکست. پا شدم و در فروشگاهمو بستم و شروع کردم به گریه کردن. همینطور به تمام اون سالها و زندگی تلخم فکر میکردم و گریه میکردم. اون روز گذشت تا اینکه 6-7 ماهی بود که از ازدواج هلیا با حامد میگذشت. کم کم حرفا از گوشه و کنار به گوشم میرسید، تا اینکه یه روز عمه اومد و گفت اصلا زندگی خوبی ندارن، دائم با هم جنگ و دعوا دارن و انقدر هلیا سر حامد منت میذاره که من جای دختر تو حساب میشم و کلی ازت سرترم. انقدر خرجای سنگین برا حامد میتراشه که حامدو خسته کرده. اومده و به مادرش گفته که پشیمون شده. چند روز پیش زنمود زنگ زد و کلی با هم درد و دل کرد، ولی گفت به کسی چیزی نگم. من اینو دلم خواست به تو بگم، چون میدونم دلت ازشون شکسته. دلم میخواد که دلت خنک بشه که زندگیشون هیچ آخر و عاقبتی نداره. حتی انقدر هلیا روش باز شده که گاهی حامدو حسابی کتک میزنه و از خونه بیرونش میکنه. حتی یه روز که من رفته بودم خونه عمود، هلیا با گریه و داد و فریاد اومد تو خونه. بعدم چند دقیقه بعد حامد اومد. کلی با هم دعوا کردن. حامد فریاد میزد که چند بار تا حالا منو کتک زده و هر بار تو دعوا منو از خونه بیرون کرده. من هرچی میخوام زندگیمو حفظ کنم نمیذاره. من هلیا رو دوست دارم. چند سالی بود که دلم میخواست که باهاش ازدواج کنم تا بهش رسیدم، ولی حالا هر کاری میکنم که خوشحالش کنم ولی به چشش نمیاد. عمم میگفت من این حرفا رو برای هیچ کس تعریف نمیکنم، فقط برای تو گفتم که بدونی اگه چند سال تو زندگی حامد خونه دل خوردی و آخرش باهات نامردی کرد، این زندگیشم به جایی نمیرسه. هلیا برای خودش میره میگرده و هر کاری بخواد میکنه و فقط حامد خرجشو میده. یه طوری شده که حامد فقط مورد تمسخر فامیل قرار گرفته و هیچ راه پس و پیشی نداره. هلیا اختیار زندگی رو دستش گرفته و حامدم فقط در حد کارت بانکی عمل میکنه. وقتی که عمم این حرفا رو زد واقعا نمیدونستم که خوشحال باشم یا ناراحت، چون من واقعا هیچ وقت از ناراحتی کسی خوشحال نشده بودم. الان که فکر میکنم که چند سال من اون زندگی آشفته رو با حامد با چنگ و دندون نگه داشتم، ولی خب آخرش هم دخترمو به هم خیانت کرد و هم شوهرم. دیگه نمیدونستم باید چی کار کنم. من چند سال زحمت کشیده بودم که بتونم یه زندگی سالم رو برای هر دومون فراهم کنم و لیاقتش رو نداشت. برادر شوهرم که نمیدونست چرا با من سر ناسازگاری داره،
زیر پای شوهرم میشست که منو اذیت کنه. الان با خبر شدم که خانومش چند وقتی که بیماری خطرناک و ناشناخته گرفته که حتی خارج از کشورم رفتن و جوابی نگرفتن. من از خدا میخوام که همه بیمارا رو شفا بده و اینم شفا بگیره. واقعا وقتی که حمیدو میبینم که با 2 بچه و زن جوون چه گیری افتاده و چه زندگی داره، یاد اون روزا میافتم که چطور به من زخم زبون میزد و هر بار اذیتم میکرد. ولی سعی میکنم که بهشون فکر نکنم و زندگی خودم رو با بچه هام ادامه بدم. دلم میخواد بچه هام تو زندگیم آروم باشن و رشد کنن و بزرگ بشن. دوستان عزیز، این بود زندگی تلخی از دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.